سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. توی جلسه قبلی بررسی سخت افزار سری 300 رو شروع کردیم و ویدیوهای قبلی رک سری 300 رو به صورت کامل بررسی کردیم و توی این ویدیو میخوایم منبع تغذیه سری 300 رو به صورت کامل با هم بررسی کنیم. پس لطفاً تا آخر ویدیو با من همراه باشین تا جزئیات منبع تغذیه رو از دست ندیم. خب من قبلا یه ویدیو ضبط کردم و توی اون به معرفی سخت افزار مختلف PLC مثل منبع تغذیه و CPU اینا پرداختم و توی اون منبع تغذیه رو به صورت کلی شرح دادم که لینکش رو این بالا میذارم. اگر که اونو ندیدین میتونید استفاده بکنید تا با عملکرد کلی منبع تغذیه آشنا بشین. اما توی این ویدیو به صورت تخصصی میخوایم منبع تغذیه سری 300 رو با هم بررسی کنیم. خب همونطور که قبلا هم گفتیم وظیفه پاور ساپلای یا ماژول PS در PLC های سری 300 تأمین ولتاژ و جریان مصرفی ماژول ها مثل CPU و کارت های ورودی و خروجی و حتی تجهیزات ابزار دقیقی مثل کنترل والو ها و ترانسمیترها هست. و این یادآوری رو داشته باشیم که ولتاژ خروجی منبع تغذیه سری 300 24 ولت DC هست و استفاده از منبع تغذیه 300 توی رک PLC و توی یک تابلوی اتوماسیون کاملا اختیاریه و میتونیم ازش استفاده نکنیم و به جای اون از منبع تغذیه های دیگه از شرکت های مختلف که ولتاژ و جریان مورد نیاز ما رو تامین بکنن میتونیم استفاده بکنیم. خب نمای کلی منبع تغذیه PS 307 5 آمپر رو این قسمت مشاهده میکنید. توی این قسمت منبع تغذیه 307 10 آمپر رو میبینیم که عرضش 8 سانتی متره و اگر که درب منبع تغذیه رو باز بکنیم ترمینال های ورودی و خروجی منبع تغذیه رو میبینیم. در این قسمت یک منبع تغذیه 307 2 آمپر هست که عرضش 4 سانتی متره که اگر درب منبع تغذیه رو باز بکنیم این قسمت ترمینال های ورودی و خروجی منبع تغذیه قرار داده شده. خب اما ترمینال های ورودی و خروجی و قسمت های مختلف یک منبع تغذیه سری 300 رو میخوایم بررسی بکنیم. این قسمت کلید روشن و خاموش کردن منبع تغذیه هست. زمانی که کلید روی وضعیت 1 باشه در واقع اون مدارات داخلی منبع تغذیه برقدار میشن و ولتاژ خروجی 24 ولت رو میتونیم توی خروجی منبع تغذیه دریافت بکنیم. این قسمت مربوط به ترمینال های ورودی هست و ولتاژ ورودی شبکه به این قسمت متصل میشه، سیم فاز به این قسمت، سیم نول و در نهایت سیم ارت در این قسمت کانکشن میشه و توی این قسمت هم در واقع یک نگهدارنده تعبیه شده که ما میتونیم کابل ورودی رو از زیر اون رد کنیم، کابل رو فیکس کنیم که اگر در واقع از این قسمت کابل و یا سیم ها کشیده شدن باعث نشه که سرسیم ها از توی ترمینال ها خارج بشن تا منجر به خاموش شدن منبع تغذیه و سایر ماژول ها بشه. و این قسمت هم ترمینال های خروجی منبع تغذیه قرار داده شده که میتونیم ولتاژ خروجی رو از ترمینال های L مثبت و M دریافت بکنیم. مشخصه که L مثبت در واقع اون پایانه مثبت ما هست و M همون در واقع منفی یا گراند مجموعه رو تشکیل میده. اما برای اینکه بتونیم خروجی منبع تغذیه رو به مصرف کننده های متعددی وصل کنیم خود سیمنس ترمینال های بیشتری رو از L مثبت و M اینجا قرار داده تا ما بتونیم به هر ماژولی سیم کشی بکنیم. قسمت بالای منبع تغذیه یه دونه LED هست که کنارش نوشته DC 24 ولت. اگر که ولتاژ خروجی منبع تغذیه 24 ولت اوکی باشه این LED هم رنگش سبز رنگه و ما متوجه میشیم که توی ولتاژ و جریان خروجی منبع تغذیه هیچ مشکلی وجود نداره. اما برای اتصال ولتاژ خروجی منبع تغذیه به CPU در واقع دو تا روش یا دو تا راه حل پیش روی ما هست. مطابق با شماتی که بالا ما میتونیم ولتاژ خروجی منبع تغذیه رو از ترمینال های خروجی منبع تغذیه دریافت بکنیم و با سیم های افشان معمولی به ترمینال های تغذیه CPU متصل بکنیم. مثل این عکسی که اینجا میبینیم ولتاژ خروجی توسط سیم های معمولی دریافت شده و به سایر ماژول ها از جمله CPU سیم کشی شده. و حالت دوم هم میتونیم از یه دونه پاور کانکتور استفاده کنیم که ولتاژ خروجی منبع تغذیه رو مستقیما به ترمینال های تغذیه CPU متصل میکنه. مشابه با این عکسی که اینجا میبینیم. ببینید یه دونه منبع تغذیه هست که ترمینال های ورودی در این قسمت بوده
و ترمینال های خروجی این قسمت از یه دونه پاور کانکتور استفاده شده، مسیر رو از اینجا طی کرده و به ترمینال های تغذیه CPU وصل شده. این استفاده از پاور کانکتور خب یه عیبی که داره این که هزینه ای داره و ما بایستی برای تهیه اون یک هزینه ای رو پرداخت کنیم، اما مزیتش این هست که نصبش خیلی راحته و امکان این که ما پولاریته رو به صورت معکوس وصل بکنیم که یه موقع به CPU آسیب برسه وجود نداره و خودش به صورت خودکار پولاریته رعایت میشه. خب اگر به سایت اینترنتی زیمنس مراجعه بکنیم میبینیم که زیمنس برای سری 300 5 تا منبع تغذیه مختلف رو در واقع تولید کرده که اونا رو از جنبه‌های مختلفی بررسی میکنیم. مورد اول از نظر ولتاژ ورودی هست که میتونه DC و یا AC باشه. توی حالت DC رنج مجاز از 24 تا 110 ولت DC هست، مثل این منبع تغذیه که ولتاژ ورودیش از 24 تا 110 ولت DC قید شده. و مورد بعدی ولتاژ AC که میتونه 120 یا 230 ولت AC باشه که 4 مورد بعدی در واقع ولتاژ ورودیشون از نوع AC هست و از نظر آمپر خروجی هم در واقع به 3 دسته تقسیم بندی میشن: 2 آمپر، 5 آمپر و 10 آمپر. خب اگر که ما روی هر کدوم از این محصولات کلیک بکنیم میتونیم دیتا شیت اونا رو دانلود کنیم که این موضوع رو در انتهای ویدیو به صورت کامل توضیح میدم. اما توی دیتا شیت این در واقع منبع تغذیه نوشته که ولتاژ ورودی یا ولتاژ تغذیه 120 ولت یا 230 ولت AC هست که رنج مجاز برای حالت 120 ولت از 85 تا 132 ولت و رنج مجاز برای حالت 230 ولت از 170 تا 264 ولت AC هست. اما توی این قسمت میبینیم که در قسمت ساپلای ولتیج نوشته که اتوماتیک رنج سلکشن، یعنی اینکه زمانی که ما ولتاژ ورودی رو به منبع تغذیه وصل میکنیم خود منبع تغذیه به صورت اتوماتیک تشخیص میده که ولتاژ ورودی ما از نوع 120 ولت یا از نوع 230 ولت. اما همه منبع تغذیه ها به این صورت نیستن. به عنوان مثال این تجهیز رو زمان که دیتا شیتش رو نگاه میکنیم توی قسمت ولتاژ ورودی مشابه همون 120 ولت یا 230 ولت، اما نوشته که ولتاژ ورودی رو بایستی از طریق سلکتوری که روی دستگاه هست تنظیم بکنیم. منظورش این سلکتوره که توی حالت 120 ولت و حالت 230 ولت متفاوته و بایستی این سلکتور رو مطابق با ولتاژ ورودی تنظیم بکنیم. خب اما منبع تغذیه سری 300 به صورت پیش‌فرض فقط میتونه روی ریل 300 نصب بشه، اما اگه به هر دلیلی مثل کمبود فضا روی رک اصلیمون نیاز باشه تا منبع تغذیه رو روی ریل های معمولی نصب کنیم بایستی از یک تجهیز جانبی به اسم آداپتور استفاده کنیم. نحوه نصبش به این صورته که در واقع اون آداپتور با استفاده از این گیره ها و خارهایی که پشتش هست میاد روی ریل معمولی فیکس میشه و بعد منبع تغذیه روی آداپتور قرار میگیره، پیچ میشه و روی آداپتور کاملا فیکس میشه. 2 تا اوردر نامبر مختلف داره که توی این قسمت اوردر نامبرها رو مشاهده میکنیم. اما به عنوان یک یادآوری توی ویدیوهای قبلی هم توضیح دادیم که نرم افزار سیماتیک منیجر رو تیا پورتال به منبع تغذیه هیچ گونه حساسیتی نشون نمیدن و ما میتونیم اصلا منبع تغذیه رو توی محیط نرم افزاریمون وارد نکنیم. اما اگر که خواستیم منبع تغذیه رو توی این محیط پیکربندی بکنیم بایستی حتما منبع تغذیه رو توی اسلات شماره 1 قرار بدیم. خب اما برای این که متوجه بشیم که زیمنس از هر در واقع دسته‌ای چه محصولاتی رو تولید کرده، مثلا میخوایم متوجه بشیم که توی بحث PLC های سری 300 چه منبع تغذیه هایی رو تولید کرده. کافیه که وارد سایت گوگل بشیم، عبارت مثلا منبع تغذیه سری 300 رو سرچ میکنیم، وارد سایت مال اینداستری که مربوط به شرکت زیمنس هست میشیم و میبینیم که در واقع خود سایت اون درختواره رو از بالا تا پایین برای ما لیست کرده تا به منبع تغذیه رسیده و مشخصه که 5 تا منبع تغذیه برای سری 300 تولید کرده که با کلیک روی هر کدوم میتونیم وارد صفحه اختصاصی اون تجهیز بشیم و دیتا شیت اون تجهیز رو دانلود بکنیم. خب اینجا بایستی به 2 تا نکته اشاره بکنیم. نکته اول اینه که زمانی که ما به صورت آنلاین در واقع از سایت زیمنس استفاده میکنیم و لیست تجهیزات رو میبینیم، اینجا فقط تجهیزاتی قابل مشاهده هستن که در حال حاضر توسط زیمنس تولید میشن. اما تجهیزات دیگه ای هم هستن که
در واقع قدیمی شدن، دیگه توسط زیمنس تولید نمیشن و توی در واقع سایت نمیتونیم لیست اونها رو ببینیم، اما توی کاتالوگ نرم افزار میتونیم در واقع لیست اونها رو مشاهده بکنیم. و نکته بعدی اینه که زمانی که بعضی ماژول ها دیگه خیلی قدیمی میشن، توی نرم افزارهای ورژن بالاتر دیگه توی کاتالوگ نرم افزار نمیتونیم اون تجهیزات رو ببینیم. مثلا اگر که بیایم و کاتالوگ استپ 7 ورژن 5.5 که نرم افزار قدیمی تر هست رو با تیا پورتال ورژن های بالاتر مثل ورژن 19 و یا ورژن 20 مقایسه بکنیم، میبینیم که یه سری تجهیزات قدیمی توی کاتالوگ استپ 7 هستن که دیگه توی تیا پورتال های ورژن بالاتر پشتیبانی نمیشن. این دو تا نکته رو بایستی مد نظر قرار بدیم. خب به انتهای این ویدیو رسیدیم. خیلی ممنون که تا انتها با من همراه بودین. لطفاً لایک و کامنت فراموش نشه. توی کانال سابسکرایب کنید و ویدیوهای ما رو برای دوستان و همکاران خودتون بفرستین. متشکرم. خدا نگهدار.